سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با خواص گزنه و همینطور خواص عصاره تخم کدو ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. هیپرپلازی خوشخیم پروستات یک بیماری شایع است که در 90% مردان بالای 60 سال مشاهده میشه. هیپرپلازی خوشخیم پروستات شایع‌ترین تومور خوشخیم در مردانه و علت این بیماری هنوز شناخته نشده و تصور میشه که علل محیطی و ژنتیکی در ایجاد اون دخیل باشه. همونطور که مطالعات ثابت کردن 50% از مردان بین سنین 51 تا 60 سال، 90% از مردان بالای 80 سال از نظر بافشناسی مبتلا به هیپرپلازی خوشخیم پروستات میشن. یکی از رایج‌ترین داروهای گیاهی مورد استفاده گزنه است که به دلیل داشتن ترکیباتی مانند فیتواسترول‌ها، لیگنان‌ها و پلیساکاریدها اثرات ضد التهابی، ضد توموری، ضد ویروسی، تعدیل کننده سیستم ایمنی بدن و تسکین دهنده علائم هیپرپلازی خوشخیم پروستات رو به همراه داره. در یک کارآزمایی بالینی برای 287 بیمار خوشخیم پروستات که تحت درمان با گزنه قرار گرفته بودند، کاهش قابل توجهی در هورمون آنتیژن و اندازه پروستات نشان داده شد. محققان تصمیم گرفتند تا تحقیق جدیدی رو با هدف بررسی اثر بخشی گزنه بر کاهش علائم بالینی هیپرپلازی خوشخیم پروستات انجام بدن. مطالعه حاضر یک کارآزمایی بالینی است که به منظور بررسی اثر گیاه گزنه در کاهش علائم هیپرپلازی خوشخیم پروستاته که در سال 2011 انجام شد. در این تحقیقات 100 نفر از بیماران خوشخیم پروستات برای این مطالعه برگزیده شدند. همچنین داوطلبان بین سنین 40 تا 80 سال بدون عوارض خاصی مانند احتباس حاد ادرار یا عفونت کلیه یا نارسایی کلیه انتخاب شدند. این افراد به 2 گروه 50 نفری تقسیم شدند، به یک گروه گزنه و گروه دیگر داروی خوشخیم پروستات 2 کپسول 300 میلی گرم 2 بار در روز به مدت 8 هفته داده شد. در پایان هفته 8 جمع‌آوری اطلاعات انجام شد و از بیماران خواسته شد تا در صورت احساس یا مشاهده عوارض جانبی آن را به محققان اطلاع بدند. بر اساس نتایج گزنه در مقایسه با دارو تأثیر بهتری در کاهش علائم بالینی در بیماران خوشخیم پروستات داشت. داروی گیاهی گزنه در بسیاری از مطالعات برای درمان بیماری پروستات استفاده میشه و نتایج مطلوبی در این زمینه حاصل شد. دانه کدو از دیرباز یک داروی عامیانه مصر باستان و شرقی برای مشکلات پروستات مردان بوده. دانه ها و روغن ها در واقع علائم مرتبط با بزرگ شدن پروستات به دلیل هیپرپلازی خوشخیم پروستات رو بهبود بخشیدند. این تحقیقات بر روی 73 نفر که مبتلا به بیماری خوشخیم پروستات بودند آغاز شد و در این مطالعه بیماران میانگین سنی 59 تا 63 سال در این مطالعه شرکت داشتند. 34 نفر از این بیماران در گروه مصرف کننده قرص تامسولوسین قرار داشتند و 39 نفر دیگر در گروه مصرف کننده روغن دانه کدو بودند. بیماران از نظر سن، وزن، قد، معیارهای اصلی تقریباً یکسان بودند. همچنین در هیچ مقطع زمانی بین گروه‌ها از نظر متغیرهای اصلی تفاوت جدی وجود نداشت. اگرچه کاهش بعد از 3 ماه در گروه تامسولوسین در مقایسه با گروه مصرف کننده دانه کدو به طور قابل توجهی بیشتر بود، اما هیچ یک از بیمارانی که در گروه مصرف کننده روغن دانه کدو بودند دچار عوارض جانبی دارو نشدند. این در حالی است که حدود 6% کسانی که قرص تامسولوسین رو مصرف کردند دچار سرگیجه، سردرد شدند. در پایان محققان به این نتیجه رسیدند که استفاده از روغن دانه کدو بدون عوارض تسکین دهنده بود، اما به اندازه تامسولوسین مؤثر نبود. بیشتری برای تایید نقش روغن دانه کدو به عنوان گزینه‌ای برای درمان علائم خوشخیم پروستات مورد نیازه. دانه تخم کدو حاوی اسیدهای چرب اسید لینولیک، استروئل خالص و توکوفرول‌ها و ریزمغذی هاست.
توسط مؤسسه تحقیقات آلمان در زمینه اورولوژی طبیعی با مشورت مؤسسه فدرال داروها و تجهیزات پزشکی آلمان در زمینه فواید خواص دانه کدو و عصاره تخم کدو انجام گرفت. در این آزمایش تجویز خوراکی دوزهای بالای دانه کدو و روغن دانه کدو باعث کاهش وزن پروستات در حیوانات آزمایشگاهی شد. تزریق روغن دانه کدو باعث اثرات تکرارپذیری بر تأثیر بر روی پروستات شد. همینطور اثرات ضد التهابی روغن دانه کدو در آزمایش‌ها به ثبت رسید. عصاره دانه کدو اولین گیاهی است که مطابق با معیارهای تحقیقات بالینی مشاوره بین‌المللی در مورد خوشخیم پروستات تایید شد. همینطور می توانید روغن دانه کدو رو به صورت کپسول یا روغن خوراکی و همینطور استفاده بر روی سس، سالاد و غیره به رژیم غذایی خودتون اضافه بکنید. دوز معمولی مصرف روغن دانه کدو 1 تا 3 کپسول 1000 میلی گرم در روز می باشد. همچنین می توانید روغن دانه کدو رو مستقیم مصرف بکنید. 1 قاشق چایخوری تا 1 قاشق غذاخوری رو 3 بار در روز میل کنید. برخی از فرم‌های مکمل روغن دانه کدو برای اهداف سلامتی در فروشگاه‌های آنلاین عرضه می شود. همینطور محققان معتقدند که اثر بخشی دانه روغن کدو بعد از 1 ماه در بدن تاثیر می‌گذارد. روغن کدو حاوی اسیدهای چرب متعددی است که برخی از اونها آنتی اکسیدان هستند. مطالعات حیوانی ثابت کرده که برخی از این ترکیبات میتونن ادرار رو تحریک بکنند. مصرف روغن دانه کدو تقریباً بی‌ضرر است. برخی افراد ممکنه به روغن دانه کدو حساسیت داشته باشند و پس از مصرف روغن یا استفاده از آن بر روی پوست علائم نامطلوبی رو تجربه بکنند. همینطور دانه کدو سرشار از مواد مغذی شناخته شده برای کاهش وزن هم می باشد، مانند فیبر، پروتئین و اسیدهای چرب غیر اشباع. یک مطالعه 6 ماهه بر روی 345 بزرگسال که رژیم غذایی کم کالری داشتند اثرات ترکیب رژیم غذایی بر کاهش وزن رو تجربه کردند. همینطور باید به یاد داشته باشید که 1 فنجان تخم کدو حدود 12 گرم فیبر داره. اگه تخم کدو زیاد مصرف بکنید ممکنه دچار گاز معده و نفخ بشوید. همینطور فیبر به حجیم شدن مدفوع هم کمک میکنه و در دراز مدت از یبوست جلوگیری میکنه. اما خوردن مقدار زیادی دانه کدو در یک زمان ممکنه باعث یبوست هم بشه. همینطور به یاد داشته باشید که تخم کدو دارای کالری و چربی بالایی هم میباشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اون رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.